سلام علیکم جوون. سلام علیکم عمو جان، حالتون چطوره؟ الحمدلله. شما چطوری عزیزم؟ منم خوبم خدا رو شکر. خب نوشیدنی خنک میخورین یا چایی؟ هیچ کدوم عزیزم، من چیزی میل ندارم. بسیار خوب. راستی سعید جان، درباره اون قضیه ازدواج دوم پرسجو کردم. مشخصا گفتن که اشتباهه و اصلا همچین اتفاقی نیفتاده. به من گفتن که سوء تفاهم شده. عمو جان من خیلی سال تو این اداره دارم کار میکنم. به هر حال بفرمایید اینم مدارک زهرا و سعید. اینم مدارک ازدواج اول سعید. پسرم اسمو برام میخونی؟ من عینک همرام نیست، چشم خوب نمیبینه. چیزی که جالبه اینه که هر دو عقد تو یه تاریخ انجام شده. میشه لطفاً اسم دختره رو بخونی؟ سنم امجد، دختر امجد حسین. گفتی اسمش چی بود؟ سنم امجد، دختر امجد حسین. عمو جان حالتون خوبه؟ چی شدین؟ براتون آب بیارم؟ چیزی نیاز ندارین؟ نه نمیخوام چیزی برام بیاری. حالم خوبه. عمو جان لطفا همینجا بشینین، باید تلفنمو جواب بدم. بله؟ بفرمایین. سعید احمق، با من چی کار کردی؟ لعنتی نمیدونه زهرا و سنم با هم دیگه خواهرن. نمیدونه که دوتا خواهر نمیتونن همسر یه مرد باشن. سعید تو آبروی منو بردی. دیگه نمیتونم جلوی هیچ کسی سر بلند کنم. نابودم کردی سعید. یه عمر زندگی آبرومندانه رو نابود کردی سعید. نابودم کردی. حیثیت منو بردی سعید. حیثیتمو بردی. خدایا چی کار کنم؟ سعید لباسات آماده است، برو عوضشون کن. تا لباساتو عوض کنی من میزو میچینم باشه؟